سرخط خبرها در برنامه امروز تلویزیون آشنا صدای امریکا. واکنش ها در برابر سخنان اخیر رئیس جمهور امریکا پیرامون پابندی و یا عدم پابندی ایران به توافقنامه هسته‌ای. سه متحد غربی امریکا خلاف موضع‌گیری رئیس جمهور ترامپ تبصره کردند. فرد کانادایی که از اسارت طالبان رها شده ادعا دارد که شبکه حقانی در افغانستان بر همسرش تجاوز کرده و فرزندش را نیز کشته است. واکنش ها از افغانستان را نیز خواهید شنید. و یک زن افغان تبار امریکایی کمپاین انتخاباتیش را برای راه یافتن به کنگره ایالات متحده آغاز کرد. شما را با فعالیت ها و طرز دید این بانو آشنا خواهیم ساخت. با ما باشید. به تلویزیون آشنا صدای امریکا خوش آمدید. سلام بر شما، احمد فاضلامی هستم با برنامه امروز شنبه 22 میزان سال 1396 شمسی از شهر واشنگتن دی سی. در این برنامه در کنار سایر گزارش‌های خبری خبرهایی خواهیم داشت از کشته شدن قمندان ارشد لشکر طیبه در کشمیر و تسلیم شدن صدها عضو گروه داعش در سوریه و عراق. امید تا آخر ما را همراهی کنید. مقام‌های امنیتی در ولایت کندهار می‌گویند که پس از 8 ماه روز گذشته ولسوالی غورکی آن ولایت را از طالبان مسلح دوباره تصرف کردند. تورن احمد صادق عیسی سخنگوی قلوردوی اتل در کندهار در صحبت با صدای امریکا گفت در جریان عملیات بازپسگیری ولسوالی غورک 14 طالب مسلح کشته شدند. غورک از میان 17 ولسوالی ولایت کندهار یگانه ولسوالی بود که مرکز آن در تصرف طالبان مسلح قرار داشت. جاشوا بویل فرد کانادایی که از اسارت طالبان رها شده ادعا دارد که شبکه حقانی در افغانستان دختر نوزاد او را کشتند و بر همسرش نیز تجاوز کردند. بویل این نکات را اواخر روز جمعه پس از رسیدن به کانادا در حال به خبرنگاران بیان داشت که همسر امریکایی و سه فرزندش نیز در کنار او بودند. جاشوا و همسر آن حاملش کتلان که 5 سال قبل از سوی طالبان ربوده شده بودند به روز چهارشنبه نجات داده شدند. مقامات پاکستانی گفتند که نیروهای آن کشور بر اساس معلومات استخباراتی که امریکا در اختیارشان قرار گذاشتند توانستند این خانواده را نجات دهند. جاشوا بویل بخشی از سرگذشتشان در اسارت طالبان را چنین حکایت کرد: از یک سو ربودن یک زائر و همسر حاملش که مردم عادی محل را در مناطق تحت کنترل طالبان در افغانستان کمک می کردند، حماقت و شرارت شبکه حقانی بود و بدتر از آن حماقت و شرارت امر قتل دختر نوزادم بود که به گونه انتقام در برابر رد پیشنهادهای جنایتکارانه شبکه حقانی به من او را به شهادت رسانیدند. و نیز حماقت و شرارت دیگر این که همسرم را مورد تجاوز قرار دادند که کار یک محافظ نبود، بلکه سرکرده محافظین نیز با او بود و تحت نظر ابو هاجر قمندان شبکه حقانی صورت گرفت. با وجود ادعای مقامات پاکستانی مبنی بر این که خانواده بویل برای چندین سال در افغانستان نگهداری می شد، نهادهای امنیتی افغانستان این ادعا را رد می کنند. وزارت داخله افغانستان از حکومت پاکستان می خواهد همان گونه که این خانواده را از قید شبکه حقانی رها کرده، همان گونه عاملان آن را نیز در داخل قلمرو پاکستان دستگیر کند. جلال میرزاد با شرح بیشتر. بر بنیاد گزارش ها 5 سال پیش از افغانستان روبوده شدند، اما به گفته نهادهای امنیتی این کشور از همان روز تا هنگام رهایی در خاک پاکستان از سوی شبکه حقانی نگهداری می شدند. این یک قدم خوب است. اگر پاکستان می خواهند که در این منطقه صلح به مثل امی فامیل واره گروه حقانی را از پاکستان بکشن، گروه های دیگه توریستی را از پاکستان بکشن، شورای کویته را نمانند، شورای پشاور را نمانند، از اونها حمایت هم نکنند. هرچند ارتش پاکستان گفته است که این خانواده کانادایی سالها در افغانستان نگهداری می شدند و در ماه اکتبر سال 2017 میلادی به پاکستان آورده شدند، اما وزارت داخله افغانستان در این باره چیز دیگری می گوید. درخواست دیگه ما یه از خاک پاکستان
که هنوز هم دوستاده که مربوط پانتون امریکا یا افغانستان است، اینا هم هنوز در اسارتشان است و احتمالاً که اینا هم در خاک پاکستان باشند در رهایی از اینا اقدام بکنن. آنچه که گفته شد، وزیر صاحب اشاره کرد که از آغاز که اینا اختطاف شده بودند تا روزی که رها شدند اینا در خاک پاکستان بودند. برخی از کارشناسان علت رهایی این خانواده را گونه دیگری توضیح میدند. تا جایی که من اطلاع دارم نتیجه مذاکرات بوده، مذاکرات میان پاکستان و طالبای افغان در مورد آزادی تعداد زیادی از طالبای افغان که در زندان‌های پاکستان هستند. قرار است که در بدل این افرادی که به آمریکا سپرده شدند، پاکستان تعدادی از طالبای افغان از زندان‌ها آزاد کنه. این گونه رویدادها تازه نیستند. سال پیش نظامیان افغانستان پسر یوسف رضا گیلانی، نخست وزیر پیشین پاکستان را که از ملتان پاکستان روبوده شده بود، از ولایت پکتیکا در یک عملیات آزاد ساختند و به خانوادهش سپردند. اما این رویداد خانواده کانادایی پیچیده است و هنوز چگونگی آن روشن نشده است. جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل. از سوی دیگر مقامات نظامی در هند میگویند که نیروهای آن کشور وسیم شاه، قمندان ارشد گروه افراطی لشکر طیبه را در کشمیر کشتند. اردوی هند خبر داده است که وسیم شاه را اوایل صبح امروز شنبه در نتیجه یک درگیری مسلحانه در منطقه پلوامه کشمیر، البته در کشمیر تحت اداره هند، از پا درآوردند. نظامیان هندی کشته شدن این فرمانده 23 ساله لشکر طیبه را بزرگترین ضربه به این گروه مستقر در پاکستان خواندند. گفته می شود وسیم شاه که به نام ابو اسامه نیز معروف بود، در یک خانه روستایی در منطقه پلوامه پنهان بود و افراد غیر نظامی را در آنجا گروگان گرفته بود. مقامات هندی می گویند که این فرد برجسته لشکر طیبه طراح اصلی واقعات نارام کننده در کشمیر جنوبی بود. یک سخنگوی ائتلاف بین المللی تحت رهبری آمریکا میگوید که حدود 100 جنگجوی گروه دولت اسلامی یا داعش در شهر رقه سوریه تسلیم شدند. از سوی دیگر در عراق نیز منابع کرد و عراقی گفتند که صدها جنگجوی گروه داعش به نیروهای پیشمرگه کرد تسلیم شدند. نیروهای امنیتی تحقیقات از جنگجویان تسلیم شده را آغاز کردند. این در حالی است که بغداد از کردها خواسته تا جنگجویان داعش را به حکومت تسلیم دهند، اما حکومت خود مختار کردستان این تقاضای بغداد را رد کرده است. در یک خبر مشابه از افریقا، 58 مردی که ادعا دارند از سوی گروه افراطی بوکو حرام ربوده شده و وادار ساخته شده بودند تا به طرفداری آن گروه در نایجیریا جنگ کنند، به مقامات در شمال کشور کامرون تسلیم شدند. این مردان میگویند که پس از سپری کردن 2 سال با گروه بوکو حرام، با زنان و کودکان خود از چنگ آن گروه به کامرون فرار کردند. کوفی انان، سرمنشی پیشین سازمان ملل متحد، از میانمار خواست تا زمینه برگشت مهاجرین مسلمان روهینگیایی را به خانه هایشان تضمین کند، نه به کمپ ها. یک گزارش اداره حقوق بشر سازمان ملل متحد میگوید که حملات اخیر علیه مسلمانان روهینگیایی در میانمار به استراتژی اشاره میکند که هدف آن ایجاد هراس و ارعاب در میان مردم و جلوگیری از برگشت آنان به سرزمین و خانه هایشان است. کوفی انان که اخیراً رهبری کمیسیون را روی بحران در راخین عهده‌دار شده است، روز جمعه در مقر سازمان ملل متحد گفت حکومت میانمار نیاز به ایجاد شرایط دارد که اجازه دهد مهاجرین با عزت و با احساس امنیت و کشورشان بازگردند و برای بازسازی ایالت راخین که در جریان خشونت‌ها تخریب شده کمک نمایند. این ساده نیست، اما اگر مردم حس امنیت و اعتماد داشته باشند که زندگی آنها بهتر خواهد شد، دوباره به کشور خود برمیگردند و ما در توصیه ها اشاره کردیم که نباید آنها را در کمپ ها جا داد. او که در یک نشست غیر رسمی شورای امنیت بر روز جمعه سخنرانی میکرد، علاوه نمود در این جلسه روشن شد که همه در مورد آنچه که در کوتاه مدت باید انجام شود موافقند، و آن توقف خشونت، کمک های بشر دوستانه برای کسانی که نیاز دارند و در نهایت کمک برای بازگشت داوطلبانه آنان است که میانمار را ترک کرده و در بنگلادش به سر می برند.
نماینده دائمی بریتانیا در سازمان ملل این جلسه را فرصت برای پیشرفت واقعی روی مسائل میانمار خواند و علاوه کرد. من باور دارم که ما اکنون فرصتی برای پیشرفت واقعی در مورد همه مسائل داریم که به نفع همه مردم میانمار باشد. نماینده دائمی فرانسه در سازمان ملل متحد گفت آنچه که در میانمار می‌گذرد نوعی از تبعیض و پاکسازی قومی است. وضعیت میانمار بسیار جدی است. 520 هزار نفر آواره شده و صدها روستا از بین رفته که نقض سیستماتیک حقوق بشر است. این یک نوع پاکسازی قومی است که پیش چشم ما اتفاق می افتد. مأموریت سازمان ملل متحد در میانمار به درخواست برای نظریات در مورد این جلسه بلافاصله پاسخ نداده است. بیش از 500 هزار روهینگیایی از 25 ماه اکتبر تا کنون از ایالت راخین و بنگلادش زمان فرار کردند که نیروهای امنیتی میانمار که اکثریت بودایی مذهبند حملات ستیز جویانه را علیه اقلیت مسلمان روهینگیایی برای سرکوبی آنان پیش گرفت. گزارش از سوی سازمان ملل متحد بر روز چهارشنبه منتشر شد که بر اساس 65 مصاحبه جداگانه با افراد و گروه‌ها با مردم روهینگیا در اواسط ماه سپتامبر در حال انجام شده که بیش از 500 هزار نفر از گروه‌های قومی طی سرکوب خشونت آمیز میانمار و بنگلادش فرار کرده‌اند. بریتانیا، آلمان و فرانسه، سه کشور عمده اروپایی، از توافقنامه هسته‌ای با ایران پس از آن اعلام حمایت کردند که دونالد ترامپ دیروز گفت پابندی ایران به مواد توافقنامه هسته‌ای را تایید نمی‌کند. رئیس جمهور ترامپ افزود که تهران این توافقنامه را در چندین مورد نقض کرده است. در این حال حسن روحانی رئیس جمهور ایران گفته است که با وجود فشارهای واشنگتن تهران تلاش‌های خود را به خاطر بلند بردن ظرفیت دفاعی به شمول برنامه میزایل بالستیکش دو برابر افزایش خواهد داد. بعد از صحبت‌هایی که حسن روحانی رئیس جمهور ایران گفته است که تهران بار دیگر روی توافق هسته‌ای‌اش مذاکره نخواهد کرد. رئیس جمهور ایران همچنان افزوده است که تصمیم دونالد ترامپ مبنی بر عدم تایید پابندی ایران به توافقنامه هسته‌ای‌اش واشنگتن را در انزوا قرار خواهد داد. ملت ایران ملتی نیست که با حرف‌های ناروا و سخنان تنفر انگیز بخواهند در برابر یک دیکتاتور سر فرود بیاورند. ملت ایران در برابر هیچ قدرتی سر تسلیم فرود نیاورده و نخواهد آورد. رئیس جمهور ترامپ با اعلام استراتژی جدیدش در قبال تهران، ایران را تمویل کننده تروریسم و یک کشور پرخاشگر در شرق میانه و جهان عنوان کرد. امروز من استراتژی خود را به شمول چندین گام بزرگ به خاطر مقابله با اقدامات خصمانه ایران اعلام می کنم تا این اطمینان را حاصل کنیم که ایران هیچگاه نتواند به سلاح هسته‌ای دست یابد. با وجود آن که دونالد ترامپ خروج امریکا را از توافق هسته‌ای با ایران اعلام نکرد، اما هشدار داد که اگر توافق جدید به دست نیاید، ایالات متحده از توافقنامه موجود خارج خواهد شد. سخنان آقای ترامپ در کنار ایران واکنش کشورهای شامل در این توافقنامه را نیز برانگیخته است. حکومت آلمان اظهارات رئیس جمهور ترامپ را خطرناک عنوان کرده است. رئیس جمهور ایالات متحده یک سخنرانی را ایراد کرد که در آن به کنگره آمریکا نگفت که توافقنامه هسته‌ای ایران باید ادامه داشته باشد. او آن را رد نکرد، اما نگهداری این سند را تایید نیز نکرد. به باور ما این بسیار مشکل و خطرناک است. اسرائیل کاتس، وزیر استخبارات اسرائیل، نیز در پاسخ به این سوال که آیا سخنرانی رئیس جمهور ترامپ باعث درگیری جنگ خواهد شد، چنین گفت. کاملا، بله. فکر میکنم سخنرانی بسیار مهمی بود. این سخنرانی روی یک توافقنامه بود، اما اظهارات بسیار واضح در مورد آینده را داشت. ایمانوئل مکرون، رئیس جمهور فرانسه، گفته است که تصمیم ایالات متحده توافقنامه هسته‌ای با ایران را توقف نخواهد داد. فرانسه و شرکای اروپاییان با ادامه تعهدات خیش به این توافقنامه پابند خواهند بود.
حکومت بریتانیا موجودیت این توافق را مهم خوانده و گفته است که این سند مانع دسترسی ایران به یک سلاح اتمی شده است. توافقنامه هسته‌ای با ایران چیزی است که مذاکرات آن یک زمان طولانی را در بر گرفت. بریتانیا یک بخش مهم این روند بود. دو سال است که این توافقنامه عملی شده و توانسته است از دستیابی ایران به یک سلاح اتمی جلوگیری کند. این امر برای ایران و سایر جهان بسیار مهم است. در این حال، نانسی پلوسی، رهبر دموکرات ها در مجلس نمایندگان کنگره ایالات متحده نیز گفته است که با باور او، ایران در مطابقت با توافقنامه هسته‌ای‌اش عمل می کند. عدم تایید رئیس جمهور ترامپ یک اشتباه بزرگ است که امنیت و اعتبار ما را در این وقت حساس با تهدید روبرو می سازد. جان کری، وزیر خارجه پیشین ایالات متحده که در این توافقنامه نقش عمده داشت، دونالد ترامپ را به ایجاد بحران بین المللی متهم کرد و از کانگرس خواست تا مانی رئیس جمهور ترامپ شوند. اکنون که رئیس جمهور ترامپ بر عدم تایید پابندی ایران به توافقنامه هسته‌ای‌اش تصمیم گرفته است، کانگرس ایالات متحده 60 روز فرصت دارد تا در این مورد تصمیم گیرد و ممکن تحریمات اقتصادی رفع شده را دوباره علیه ایران وضع کند. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. در افغانستان پس از آن که ولسی جرگه قانون مالیاتی مبنی بر اخذ 10% مالیه از کردیت کارت های تلفن های موبایل را به تعلیق درآورد، وزارت مالیه اکنون میگوید که این اقدام ولسی جرگه بر عواید دولت تاثیر میگذارد و سخنگوی وزارت مالیه به صدای آمریکا گفت که تا نهایی شدن روند قانونی فیصله ولسی جرگه، آن وزارت به اخذ مالیات از مشتریان ادامه خواهد داد. در رابطه با فیصله ولسی جرگه و نیز اقدام حکومت به تداوم اخذ مالیات، با سیف الدین سیحون و استاد پوانتون کابل بحث میکنیم که از سجای کابل مهمان ما هستند. خب آقای سیحون، سلام بر شما، خوش آمدین. پس از اینکه ولسی جرگه اخذ مالیات از کردیت کارت های تلفن را لغو کرد، آیا حکومت قانونا هنوز صلاحیتی را داره که به اخذ مالیات 10% از مشتریان ادامه بده؟ خب یک پروسیجر لغو قانون هم میده است که اگر ولسی جرگه رد کرده باشه، باز مشتران و جرگه در اون مورد نظر میده و بعدا یک هیئتی از هر دو اتاق با هم مذاکره میکنن و سرانجام مگر به توافق رسیدن که قابل رد باشه، بالاخره رد میشود. در این بابت این پروسه تا کنون به اصطلاح انجام نیافته و در حقیقت تا مراحل بالاخره رد نهاییش اینا حق دارن که به اصطلاح اخذ بکنن، به دلیلی که چنال به هر ترتیب در گذشته در بودجه دولتی تصویب شده بود. از این بابت یعنی در حقیقت اگرچه از نظر قانونی از آغاز هم یک پروسه غیر قانونی بود، به این معنا که این شفاف نبود، به اصطلاح زمان سنج وجود نداشت، از این بابت وزارت مخابرات، وزارت مالیه، وزارت اقتصاد تا کنون نتونستن روی شفافیت پروسه حتی نظر واحد ارائه کنند. از این بابت در آغاز هم این پروسه یک پروسه غیر شفاف و غیر قانونی بود. خب شما ولی هم میگین که پروسه غیر شفاف بود آقای سیحون، و اعضای ولسی جرگه هم ادعا میکنن که سیستم شفاف برای جمع‌آوری عواید این مالیات وجود نداشته. در صورتی که حکومت یک سیستم شفاف را به وجود بیاره، جمع‌آوری 10% مالیه از کردیت کارت ها تا چه حد به فایده اقتصاد کشور خواهد بود از نظر شما؟ خب در همه جای جهان به اصطلاح دریافت از کردیت کارت ها وجود داره، اما بحث بر سر است که این پروسه باید شفاف باشه. چون افغانستان شفافیت لازمه هم در ثبت کردیت کارت ها و هم در اثر حساب رسی نداره، از این باید به باور می پروسه از آغاز پروسه غلط و غیر قانونی بود و ایرم که در بودجه گنجانیده بودن باز هم غیر قانونی بود و دولت و دستگاه اجرایی هم در مسائل مالی و پولی فرامین تقنینی و یا او ترفندهایی که از طریق بودجه یاره با یک هیله و یک نیرنگ اخذ بکنه، این هم غیر قانونی بود. از این بعد وقتی که پروسه از آغاز دچار اشکال شود، و باور ما از آغاز پروسه یک پروسه غیر قانونی بود، به دلیلی که حسابرسی دقیق نداشت و بعد مصارفش و بعد به عواید دولت درست انعکاس نمی‌یافت و به اصطلاح اختصاص نمی‌یافت، از این بابت
یک بله. باز یک بله به یک مسئله دیگه بپردازیم. در حقیقت از آغاز همین پروسه بله. پروسه قانون وزارت مالیه گفته که روی مسوده یک قانون کار میکنه که بر مبنای او قانون فابریکه های نوبنیاد به مدت 3 سال از پرداخت 20% مالیاتشان معاف خواهند بود. این اقدام حکومت چه پیامد اقتصادی خود داشت؟ با این چی نظر دارین؟ خب البته این اقدام هم یک اقدام عکس العملی هست. به این معنا که افغانستان در طول سالها یک سیاست مالی روشن نداشت. یک سیاست مالی در کشور عقب مانده و یک سیاست توسعه‌ای، سیاست اشتغالزایی، سیاست تولیدی و ایجاد بالاخره درآمد برای کشور باید می بود. از آغاز این سیاست ها با توجه به کمک هایی که در سطح بین المللی دریافت میکردن سیاست های مالی روشن نداشتن، حال با فرار سرمایه و کمبود کمک های خارجی مواجه شدن. از این بابت اینا روی کردی توجه به معطوف به اصطلاح امکانات سرمایه‌گذاری داخلی را جستجو می‌کنند. اما باید داشته باشیم که این بخش به اصطلاح مالیه معافیت 20 درصدی مؤلفه ها و متحولین دیگه در قبال خود داره که اگر اونا فراهم نباشه بازم سرمایه‌گذاری نتیجه مطلوب نمیده. که اوی بارد از ساختارهای مثلا قانونمنده که ایره حمایه کنه، زمینه های گارانتی، کردیت، بالاخره مارکت، مسائل تهیه مواد خام، جایداد، زمین، انرژی و همه اینا باید در کل در یک پکیج حل شوند. خب اگر دولت اونا را فراهم آورده بتانه مثلا من میتونه که یک سرمایه گذاری را مشویقش باشد در این سیاست. سپاسگزار هستیم از شما آقای سیحون. برای نخستین بار یک زن افغان الاصل امریکایی خود را به حیث نماینده مردم ایالت مریلند به کرسی کنگرس ایالات متحده امریکا کاندید کرده است. نادیه هاشمی که دکتر طب و نویسنده است پنجشنبه گذشته رسما کمپاین انتخاباتیش را آغاز کرد. او میگوید که تعلیم و تربیه، صحت و مبارزه با خشونت‌های مسلحانه نکات خواهد بود که در مبارزات انتخاباتی روی آن تمرکز خواهد داشت. جزئیات بیشتر از رویا زمانی. It's my distinct honor to introduce to you my friend and your next congresswoman, Dr. Nadia Hashimi. خانم هاشمی میگوید که تصمیم او برای داخل شدن در سیاست یافتن راه حل مشکلاتی می باشد که در چند سال گذشته آن را در میان مردم مشاهده نموده است. بعد از تجربه 10 ساله که از مردم، مریضان که همراه آنان کار کردم و خواننده های کتاب هایم تصمیم گرفتم تا وارد سیاست شوم تا بتوانم برای یافتن راه حلی به مشکلاتی تلاش کنم که زندگی روزمره ما را متاثر می سازد. خانم هاشمی از آن می‌دارد که مهم نیست کسی که داخل سیاست می‌شود سابقه سیاسی داشته باشد. زیبایی دموکراسی این است که شما برای شمولیت در سیاست نیاز به سند فراغت نوشتن قانون ندارید، بلکه به مفکوره و روحیه قوی انسان دوستی که از مفاد دیگران نمایندگی کند نیاز دارد. باقی به دست رای دهندگان است. در همین حال سرور هاشمی پدر نادیه هاشمی میگوید که نادیه در این راه از حمایت وای برخوردار است. ما خواهیم آرام کاری کردیم و باشم ولی دار دریغ نمیکنیم. زیادتر هم کاری که مکرم رو شاید میتونم که امروی کمیونیتی افغانا گپ بزنم که سپورت افغانا رو بگیرم برش و البته این تنها به سپورت افغانا کفایت نمیکنه که دیگران باید سپورت کنند و براسی ما با خصوص به ما افغانا لازم است که یک نفر در کنگرس امریکا داشته باشه. این از دیگه ممالک هستک و ما باید شروع کنیم. اگر نادیه موفق شد خوب، اگر نشد باید راه باز میشه به دیگه جوانا که اونا بکنن این کار رو. از سوی هم محمد اکرم گیزابی یکی از حامیان خانم هاشمی با ابراز خوشی میگوید که فعالیت های این خانم امریکایی افغان تبار می تواند که پیروزی های را در آینده در پی داشته باشد. ما فکر می کنم که دکتر صاحب نادیه اگر در کنگرس موفق شود برود که ما دعا می کنیم و خوش میشیم و خوش هستیم که فعلا کاندید است. یکی از موفق ترین کنگرس وومن های امریکا خواهد بود، یکی از موفق ترین اعضای کنگرس امریکا خواهد بود، به خاطر که این به حیث یک پناهنده در کشور آمده میدانه که یک پناهنده یک مهاجر در امریکا چی احساس داره، چی فکر میکنه و چی مشکلات داره. از دل یک پناهنده میآید.
دکتر نادیه هاشمی در حال حاضر روی چاپ یک کتاب خودکار می کند که داستان مشکلات یک پسر 12 ساله افغان با مادرش را بیان می کند که اسناد قانونی برای اقامت در امریکا ندارد. گزارش بود از رویا زمانی و همکار دیگرم کاشف حسین وحید. مواد مخدر یکی از پدیده های شوم در کشور ماست که متاسفانه جایگاه افغانستان را به سطح بین المللی صدمه وارد ساخته. آرزوی ما از همه هموطنان عزیز ما است که به کشت مواد مخدر نه گفته، از زر، قاچاق و استعمال مواد مخدر اجتناب آورزند و مبارزه در این راه مکلفیت شرعی خود بپندارند. محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان امروز احمد یاسین قادری ورزشکار افغان را با هدیه نقدی مورد تقدیر قرار داد. رئیس جمهور غنی در جریان دیدار با این ورزشکار افغان گفت که حکومت از ورزشکاران افغان حمایت می کند و در هفته آینده برنامه های اساسی به خاطر توجه بیشتر به ورزش آن کشور آغاز می گردد. یاسین قادری اخیراً در نهمین دوره مسابقات پرورش اندام آماتور جهان در کشور مغولستان مقام اول را کسب کرد. قادری همچنان در دومین جشنواره جوانان برتر افغانستان که از طرف شبکه حمایت راه اندازی شده با عنوان جوان برتر سال 2017 نیز انتخاب گردید. در یک جشنواره از میان صدها جوان در افغانستان 10 جوان برتر انتخاب شد. شبکه حمایت که برگزار کننده این جشنواره بود میگوید که هدف از راه اندازی این جشنواره رشد استعدادها و متوجه ساختن جوانان به مسئولیت‌هایشان است. این جوانان بر اساس رأی و انتخاب داورها برگزیده شدند و در یک برنامه ویژه با نمایش‌های جالب معرفی شدند. جلال میرزاد گزارش می‌دهد. به استقبال جوانان برتر، نمایش لباس با فرهنگ‌های گوناگون افغانستان. در جشنواره جوانان برتر بیشتر از 1800 جوان خود را نامزد کرده بودند، اما از این میان تنها 100 جوان به رقابت برگزیده شدند. در کل برای شناسایی جوانان ما معیارهایی که تنظیم کرده بودیم تقریبا 13 شاخص تنظیم شده بود که از جمله تحصیلات بود، آثار نوشتاری بود، فعالیت‌های فرامرزی، فعالیت‌های اجتماعی، فعالیت‌های برای جامعه و اجتماعیشان و فن بیان و سخنرانی. در کل معیارهای مختلف را ما اون نمره برشان تنظیم کرده بودیم و از هر معیار 10 نمره می گرفتن که در کل 100 نمره برای یک جوان در نظر گرفته شده. بر بنیاد آمارها جوانان در افغانستان بیشتر از 60% نفوذ این کشور را در بر دارند، اما اینجا از نقش کمرنگ جوانان در نظام انتقاد می شود. سیاست مداران کهنه‌کار و موهیلی در دور ما را خود داریم که به خاطر اخبای منافع و قدرت خود هم امو اصطلاح وطنی ما شما آب خود ساخته و ماهی میگن و از هیچ گونه فرصتی دریغ نمیورزن تا از جوانان ما شما استفاده ابزار کنند. در این جشنواره رای و نظر داوران در انتخاب جوانان برتر نقش کلیدی داشته است و یکی از جوانان برتر 800 رای از طریق رسانه‌های اجتماعی نیز به دست آورده است. این جشنواره نزدیک به 8 ماه را در بر گرفت تا 10 جوان برتر را برگزیند. آنچه که برجستگی ما نسبت به دیگر جوانایی بودن که ما در گذشته چی کار کردیم و پلانی برای آینده داریم، آنچه پلان ما و کاری که ما انجام دادیم روی اسناد باشد. ما کنفرانس های شبه سازی برای 300 تا 400 جوان برای دوم سوم بار در کابل برگزار کردیم. پیام ما بر جوانای دیگه ای است که بیاین همت بکنند و بخزند بلند شوند. امیال وقتش است منتظر دیگر کس نباشند که دیگر کس بیاید برشان کار بکنند، خودشان بخزند همت کنند، کار بکنند و تلاش بکنند. سال پار نیز 10 جوان برتر را شبکه حمایت معرفی کرد و این روند همه ساله ادامه دارد. جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل. با پایان بخش دری تلویزیون آشنای صدای آمریکا رسیدیم. لحظات بعد بخش پشتوی برنامه ما را همکارم احمد شکیب دوست تقدیم دان خواهد کرد. خدا نگهدار.
تقسیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. به طول و چارو که در امریکا غگ در ارزشتون و غروالی ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع. چارواکو او کاربوهانو تا بی ساره لسلسه لری. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه.